چی شد؟ وقتی بریم خونه و حقیقت رو به همه بگیم، نمیدونم چی به سر زهرا میاد. چرا داری به زهرا فکر میکنی؟ من نگران عمه ثریام که مشکل قلبی داره. اگه اتفاقی برای اون بیفته، تو واقعا فکر میکنی که باید درباره ازدواجمون به بقیه بگیم؟ معلومه که باید بگیم. آره، حق با توه. داشتم فکر میکردم وقتی بابا از قضیه خبردار بشه و عمه ثریا هم موضوع رو بفهمه، اون وقت هر اتفاقی هم که بیفته ما باید این خبر رو به همه بگیم. میدونم، بهشون میگیم. من عاشق شدم و ازدواج کردم، پس الان باید قوی باشم. راه دیگه ای نداریم.